غزل غزلها فصل 4. محبوب. تو چه زیبایی ای محبوبه من، چشمانت از پشت روبند به زیبایی و لطافت کبوتران است. گیسوان مواج تو مانند گله بزها است که از کوه جلعاد سرازیر می شوند. دندانهای صاف و مرتب تو به سفیدی گوسفندانی هستند که به تازگی پشمشان را چیده و آنها را شسته باشند. لبانت سرخ و دهانت زیباست. گونه هایت از پشت روبند مانند دو نیمه انار است. گردنت به گردی برج داوود است و زینت گردنت مانند هزار سپر سربازانی است که دور تا دور برج را محاصره کردند. سینه هایت مثل بچه غزال های دوقلوی هستند که در میان سوسن ها می چرند. پیش از آن که روز تمام شود و سایه ها بگریزند، من به کوه مر و تپه کندر خواهم رفت. تو چه زیبایی ای محبوبه من، در تو هیچ نقصی نیست. ای عروس من با من بیا، از بلندی های لبنان و اما نه و از فراز سنیر و هرمون، جایی که شیران و پلنگان لانه دارند، به زیر بیا ای محبوبه من و ای عروس من. تو با یک نگاهت دلم را ربودی و با یک حلقه گردن بندت مرا در بند کشیدی. ای محبوبه من و ای عروس من، چه گواراست محبت تو؟ محبت تو دلپذیرتر از شراب است و خوشبوتر از تمامی عطرها. از لبان تو عسل می چکد و در زیر زبانت شیر و عسل نهفته است. بوی لباس تو همچون رایحه دلانگیز درختان لبنان است. ای محبوبه من و ای عروس من، تو مانند باقی بسته و همچون چشمه دست نیافتنی تنها از آن من هستی. تو مثل بوستان زیبای انار هستی که در آن میوه های خوشتم به ثمر میرسد. در تو سنبل و حنا، زعفران و نیشکر، دارچین و گیاهان معطری چون مر و عود میرویند. تو مانند چشم ساری هستی که باغ ها را سیراب میکند و همچون آب روانی هستی که از کوههای لبنان جاری می شود. محبوبه، ای نسیم شمال و ای باد جنوب، برخیزید. برخیزید و بر من که باغ محبوبم هستم بوزید تا بوی خوش من همه جا پراکنده شود. بگذارید او به باغ خود بیاید و از میوه های خوشطعم آن بخورد.